آقا سلام عرض کردم، خیلی خوشحالیم از زیارتون، خوش آمدید. سلام علیکم و رحمت الله. ممنون، متشکر. بنده خوشحالم که مخلص خدمت شما و دوستان عزیز بیننده هستم. محبت شماست. و از دو جهت ما شاکرین نعمت باید باشیم. که از جهت اینکه در خدمت بندگان خوب خدا هستیم، زنده باشید. که از جهت اینکه اون خدمتون هم خدمت خوبیه. الحمدلله. خدمت تعلیم و تعلم. الحمدلله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد. عرض سلام و ارادت دارم خدمت دوستان عزیز بیننده و آرزوی سلامتی، طول عمر، توفیقات افزون، آرزوی قبولی طاعات، عبادات، تلاشی کردن. انشالله تلاش شما رو برای انتخابات خداوند قبول کنه که حتما انشالله قبول خواهد کرد. و از جمله عباداتی که انجام میدید همین عبادتی است که الان دارید نگاه میکنید. پیامبر فرمودن طلب العلم فریضة علی کل مسلم، الا و ان الله یحب بغاة العلم. دنبال علم بودن بر هر مسلمانی واجبه. هر کس هم واجب انجام بده ثواب برده، کار واجب انجام بده ثواب هم چه ثواب بزرگی، چون قرب فرائض خیلی قوی تر است از قرب نوافل. سرعت و انرژی قرب فرائض بارها و بارها بیشتر از قرب نوافله. خب شما کار واجب دارید انجام میدید، پس خدا به شما اجر میده. دو، محبوب خدا شدید. الا آگاه باشید، هشدار. و ان الله یحب بغاة العلم. خدا دانشجوها رو دوست داره، طالبان علم و جستجوگران علم رو دوست می‌دارد. و شما هم الان با این پرسش پاسخ‌هایی که انجام میشه ما وارد حوزه علم میشیم، وارد گنجینه‌های علوم میشیم به تعبیر پیامبر. گنجینه‌های بی‌نظیر. ان شاء الله خدای متعال همه اینها رو از ما و شما قبول بفرماید. ان شاء الله به دعای خیر شما استاد عزیزم. خب اگر اجازه بدین بریم سراغ طرح سوالات مردم عزیزمون. بله بفرمایید. خواهش می‌کنم. گفتن که آیا حضرت رسول اکرم صلوات الله علیه و آله با مهر نماز می‌خوندن؟ مهر موضوعیت نداره. چی ما در فقه شیعی داریم این که مسجودون علیه، محل سجده باید زمین باشه. حالا این زمین میخواد خاک باشه، میخواد سنگ باشه، میخواد چوب باشه، درست. فقط خوردنی و پوشیدنی و معدنی نباشه. هر چی باشه اب نداره، فرقی نمیکنه. زمان پیغمبر مسجد پیغمبر سنگ فرش بود، یعنی قلب سنگ و این چیزها فرش بود. فرش نداشت مثل حالا که الان قالیون حرفا فرش نداشت، چون که مسجد سقف هم نداشت. بعدها اون سمت شمالش که چون قبله سمت شمال بود درست. یه چند تا چشمشو با همین چیزای خرما و اینها پوشونده بودن، با خاک ریخته بودن روش. وقتی بارون میومد آب و گل میریخت رو سر مسلمان ها. بعدن که قبله برگشت به سمت جنوب دیگه با این طرف باید نماز میخوندن. نه سقف داشت نه فرش بود که فرش مثلا بگیم که حالا رو فرش پیامبر نماز میخوند یا رو سقف. خود مسلمان ها این رو با اهل سنت نقل کردن که سنگا رو تو مشت خودشون نگه می‌داشتن، چون آفتاب میتابید داغ میشد. گفتم سقف نداشت مسجد. خیلی سخت میشه. و حجاز هم که دیگه خیلی داغ میشه. تو مشت نگه می‌داشتن وقتی ما سجده کنن پیشانیشون نسوزه. این معلومه که نمی‌تونن رو دستمال سجده کنن، ولی خب رو گوشه آستینشون سجده می‌کردن که نسوزه دیگه. یا مثلا خب پاها و دستا و اینا چی؟ زیر پاشون چیزی مینداختن. آره. ولی سنگا رو تو دستشون نگه می‌داشتن که وقتی سجده می‌کنن پیشانی نسوزه. پس پیامبر بر زمین سجده می‌کرد. درست. پیامبر و مسلمان‌ها زمان پیامبر بر زمین سجده می‌کردن. مهر طبیعی دیگه. بله. دستساز و اینا نه. مطلب بعد این که خود پیامبر فرمودن که سجدگاه من زمینه. این حدیث اهل سنت نقل کردن. پیامبر فرمودن جعلت لی الارض مسجدا و طهورا. زمین سجدگاه من و وسیله طهارت من قرار داده شده. خدا زمین رو وسیله سجدگاه من و وسیله طهارت من قرار داده. بنابراین اگر ما بخوایم مثل پیامبر عمل کنیم باید بر اون سجدگاهی که پیامبر سجده میکرد سجده کنیم که زمین باشه، نه غیر زمین. فرمود زمین رو خدا برای من سجدگاه قرار داده، محل سجده قرار داده. مطلب بعد این که بعدها که شهادت آقا سید شهدا سلام الله علیه رخ داد، امام صادق علیه السلام و ائمه علیهم السلام یک مشت
تربت رو توی دستمال نگه می داشتن، هر جا می‌خواستن نماز بخونن رو اون تربت سجده می‌کردن. درست. امام صادق فرمودن که سجده بر تربت سید الشهدا 7 حجاب رو خلق میکنه، 7 حجاب رو از بین میبره. در این حال حالا که عرض کردم بر خاک قبر سید الشهدا سجده میکردن، معناش این نیست که اگه مثلا تربت کربلا باشه ما بخوایم رو چوب سجده کنیم نمازمون باطل باشه. نه، نماز درسته. رو سنگ سجده کنید، رو زمین سجده کنید، اشکال نداره. اون ترجیح داره، یه رجحانی در تربت سید الشهدا سلام الله علیه هست، ولی این که بگیم که بر غیر تربت نماز باطل نیست. مطلب بعد که الان که دیگه مسجد همه فرشه دیگه، نمیشه که بخوام فرش رو سوراخ کنن که انسان بخواد به زمین، تا زمین هم که نیست، سیمان هست و چیز از این قبیلی که نمیشه سجده کرد. مجبوریم یه بخشی از زمین رو، یه تیکه زمین باید باشه که اونجا بشه بهش سجده کرد. بهش میگیم مهر دیگه. آره، اینجا ممکنه سنگ باشه که الان بعضی از مسجدها سنگ میبرن. آره. ممکنه خاک باشه. حالا این خاک ممکنه خاک کربلا باشه، نباشه، فرقی نمیکنه، فقط به زمین سجده بشه. مطلب بعد این که وقت به همین دلیل تو مساجد ما مهرهایی هست که خلق الله میخوان نماز بخونن به زمین به سجده، به خاک سجده کنن، به فرش سجده نکنن. مطلب بعد این که حالا گاهی مثلا مهرها رو درست میکنن خوبه، اما این که شکل عجیب غریب مثلا به شکل قلب فرض کنین مهر درست میکنن یا نقش نگارهای روش میکنن، آینه و نمیدونم، اینا دیگه درست نیست. و شکل خیلی ساده، حالا مثلا مربع باشه، دایره باشه، بیضی باشه، شکل ساده داشته باشه که کسی ها سجده کنه. چیز عجیب غریبه نمیدونم انتزاعی نباشه. آره، دو طرفش هم ساده باشه، صاف باشه که موقع سجده هم راحت باشن. این کارا دیگه کارهای کج سلیقگی است. اصلا بهش می‌نویسن و نمیدونم شکل و، یعنی همون تربت کربلا بودن کافیه دیگه، مثلا روش حتی سلامی نوشتن و اینا شما زیاد جایز نمیدونید. نه اینا دیگه درست نه که جایز نباشه، نه کج سلیقگی است. بناس به این خاک سجده بشه دیگه، چرا شما به شکل قلب درش آوردید؟ چرا بشه شکل عجیب غریب؟ نه خب یه الفاظ ممکنه مقدسی روش بنویسن، این نه رو اونم ننویسن بهتره. اونم ننویسن بهتره. مطلب آخر این که یه عده از افراد مثل بهاوی ها شیطنت میکنن. ما که اون مهر مسجود علیهمون هست، اونها اون رو به عنوان مسجود له معرفی میکنن، میگن شیعه مهر پرسته. و ما میتونیم بگیم شما هم فرش پرستید. فرش گرونتر یا خاک؟ فرش ابریشمی یا فرش گرون قیمت؟ اونها فرشی که اونا که بیشتر خاک دیگه، خاک اینا دیگه شیطنته. اینا دروغ‌هایی است که دارن شیطنت میکنن و خود اون آقایون هم میدونن. از خودشون هم بپرسید میگن نه، شیعه به کاغذ هم سجده میکنه، به چوب هم سجده میکنه، هیچ عرض کنم پرستش هم نسبت به اون نداره. رو سنگ سجده میکنه، بعدم سنگو پرت میکنه میره سراغ کارش. آره، هیچ اینکه بخواد مثلا یک حالت پرستشی نسبت به اون داشت، اینا دیگه شیطنته و بت پرستی باشه. آره، این شیطنت ها رو یادم مکه ما جوان بودیم، شاید مثلا یک دانشجویی بود که اون از یک از کشورهای اسلامی اومده بود. خب ما زیاد صحبت میکرد. از جمله صحبتش این بود که میگفت که مساجد شما در ایران پر از اوثانه. من اول جا خوردم، یعنی چه اوثان؟ جمع وثن یعنی بت. گفتم یعنی چه مساجد ما بت چی کار میکنه؟ بعد فهمیدم که بینا این مهرها رو معرفی کردن به عنوان بت، که مثلا ما برای بت، برای مهر نماز میخونیم نه برای خدا. گفتم کاری نداره، من خرج شما رو میدم. دانشجو بود، با هم بریم ایران، بریم بگردیم. اگر شما تو یکی از مسجدهای ما یه بت پیدا کردی، من به شما هر جایزه بگی میدم. این شیطنت ها هست، با اینکه الان با این رسانه ها و این چیزا، ولی خب اینا رو دیگه نباید بهش توجه کرد. درست. خب خیلی ممنونم از حضور شما که گفتن که بعد از سلام و تشکر و اینها مرز بین مسلمان و مؤمن چگونه مشخص میشه؟ به عبارت دیگه ما چطور میتونیم متوجه بشیم از مرحله مسلمانی عبور کرده ایم و به مرحله مؤمن بودن رسیدیم؟
بازم تشکر نکردم. بیادبی نشه یه وقت من جواب سلام شما رو ندادم، علتش اینه که چند بار عرض کردم دیگه، ما همه جواب سلام ها رو یه جواب و باز ممنون همه محبت ها هم هستیم. برای صرفه‌جویی در وقت معمولا ما سوالات رو مطرح می‌کنیم. میخوان یه فاصله از دوستانمون بگیریم، برگردیم. مردم هم بذاره شاید راجع به این سوال فکر کردن، برگشتیم شما پاسخ مفصلش رو بفرمایید. از کجا بفهمیم از مرحله مسلمانی وارد مرحله مؤمن بودن شدیم؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یه سوال خیلی به نظرم کاربردی رو پرسیدن یک بزرگواری که ما از کجا متوجه بشیم از مرحله مسلمانی وارد مرحله مؤمن بودن شدیم، در واقع نشانه هاش چیه؟ این معیار رو قرآن مشخص کرده. با اون اینکه اگه انسان فقط به زبان بگه من خدا رو قبول دارم، پیغمبر رو قبول دارم، اسلام رو قبول دارم، این مسلمانه. اگه این باور به قلب وارد بشه میشه مؤمن. آیه این هست فقالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا. چرا؟ ولما یدخل الایمان فی قلوبکم. اعراب بادی‌نشین ها گفتن که ما ایمان آوردیم، مؤمن شدیم. پیامبر بگو مؤمن نشدید، مسلمان شدید. چرا؟ چون هنوز ایمان به قلبتون وارد نشده. اگر بناس مؤمن بشید باید اون شهادتین که گفتید به زبان گفتید چیه؟ به قلبتون هم وارد بشه. پس معیار اینجاست که اون چه که انسان باور داره که حق باشه، اون باور حق از زبان به قلب هم سرایت کنه. در حدیثی از امیرالمومنین علیه السلام داریم که فرمودن این که الایمان عقد بالقلب و اقرار باللسان و عمل بالارکان. عمل به اعضا و جوارح. ایمان 3 رکن داره: باور قلبی، اقرار زبانی، التزام عملی. حالا الان تعارض بین این فرمایش مولا و آیه قرآن نه. ایمان کامل 3 رکن داره: باور قلبی، اقرار زبانی و التزام عملی. حالا اگه التزام عملی نبود میشه مؤمن فاسق، مؤمن کامل نیست. همون که تو قرآن اومده. بله، اون که تو قرآن اومده. اگر در عمل بخواد ملتزم نباشه میشه مؤمن فاسق، ولی مؤمن هست. مؤمن چی؟ فاسق. بله، اگر التزام عملی نداشته باشه. یعنی چی؟ ذره بیشتر. خدا رو باور داره، پیغمبر رو باور داره، امامان رو باور داره، اما روزه نمیگیره ماه مبارک رمضان. این مؤمن فاسقه. غیبت میکنه، دروغ میگه، گناهانی رو انجام میده، ولی باز مؤمنه. قبول داره، واقعا قبول داره، ولی عمل نمیکنه. خب پس این 3 رکن اگه با هم باشه میشه مؤمن کامل. اون یکیش نباشه میشه، یعنی التزام عملی نباشه میشه مؤمن فاسق. اگر باور قلبی هم نباشه میشه مسلمان. هیچ کدامش نباشه میشه کافر. کافر اصلا باور نداره، مسلمان باور دارد ولی تو قلبش وارد نشده، و مؤمن کسی است که هم باور داره هم تو قلبش وارد شده. مؤمن فاسق. مؤمن فاسق. و مؤمن کامل کسی است که هر 3 رو با هم انجام میده. و همین دلیل هم به پیروان اهل بیت علیهم السلام در روایات ما کلمه مؤمن اطلاق میشه. یه ذره راجع به آخر عاقبت مؤمن فاسق میشه صحبت بکنیم، چون به نظرم خیلی قشر زیادی از ما رو در بر بگیره. چشم، این صحبت میکنم منتها این بحث تموم بشه راجع به اینکه ایمان چی هست. اینا داشته باشید روایت فراوان داره. مثلا فرض کن که لا یزنی الزانی و هو مؤمن، لا یسرق السارق و هو مؤمن. از این دست روایت زیاد داره. کسی که مثلا مرتکب زنا میشه دیگه مؤمن نیست. کسی که مرتکب دزدی میشه دیگه مؤمن نیست. این که مؤمن نیست یعنی چه؟ یعنی مؤمن کامل نیست، این مؤمن فاسقه. یا اینکه نه، اون لحظه که مشغول گناه هست ایمان ازش رفته، بعد که توبه میکنه پشیمون میشه دوباره ایمانش برمیگرده، دوباره مؤمن کامل هست، دوباره مؤمن میشه. بله اینه پس ها. بله اینجا این هست. درست. مطلب بعد این که در خیلی از روایات ما داریم که به پیروان اهل بیت گفته میشه مؤمن، به بقیه گفته میشه مسلمان. کسانی که اهل بیت رو قبول ندارن تحت عنوان مسلمان ازشون یاد میشه که احکام اسلام براشون مترتب هست. کسانی که هم اسلام رو قبول دارن، هم اهل بیت رو، هم پیغمبر و خدا رو قبول دارن، هم اهل بیت رو، اینها میشن مؤمن.
خیلی از روایات ما داریم که مثلا اون روایت امام عسکری هستن که فرمودن که علامات المؤمن خمس، نشانه‌های مؤمن 5 تاست. بله. مثلا فرض کنیم که تعفیر بالجبین، پیشانی به خاک میذاره موقع سجده. تختم بالیمین، انگشتر به دست راست میکنه. جهر بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله چیکار میکنه؟ در نماز بلند میگه. صلات 51، 51 رکعت نماز واجب مستحب در روز میخونه. و زیارت 40، یعنی نشانه‌های مؤمن دیگه. بله بله. نگاه میکنید همین ها نشانه شیعه، نشانه‌های پیروان اهل بیت. از این دسته باز هم داریم که خلاصش میشه که مؤمن در یک جمله، مثلا بعضی از فقها ما گفتن که ذابح قربانی باید مؤمن، مثل امام رحمت الله علیه باید مؤمن باشه. چی؟ باید حتما شیعه باشه، وگرنه اون قربانی قبول نمیشه. در منار عرض در حج. این هم یک معنای مؤمن که در روایت به این معنا هم اومده. اما کسی که مؤمن فاسق باشه که شما سوال کردید که چی میشه، اگر از گناه توبه کنه خب دوباره باز مؤمن کامل میشه. منتها اینکه حالا از گناه توبه میکنه باید توبه نصوح، توبه واقعی باشه و اون حقوق هم که این گناه تولید کرده اونها رو هم باید ادا بکنه. اون وقت برمیگرده اگر با ایمان از دنیا بره و گناهانی به گردنش مانده باشه. اولا تو همین دنیا خدای متعال با بلاهایی که براش اتفاق میفته، مثلا فرض کن بیمار میشه، فقیر میشه، گرفتار میشه، با این بلاها تو همین دنیا پاک میشه. مؤمنی که گناهکار باشه نشد با قبض روح پاک میشه، سکرات موت پاکش میکنه. همینطور فشار قلب پاک میکنه، میره تا تو به هر حال چون مؤمنه پاک میشه، آخرش باید بیاد بهشت. آخرش بهشتیه. اما آخرش بهشتیه ممکنه کل برزخ تو جهنم باشه، قیامت 50,000 سال ممکنه اونجا گرفتار باشه، بعدش ممکنه بره جهنم تا 300,000 سال هم بعد از قیامت تو جهنم بمونه، بسته به اون اعمال گناهانی که انجام داده. با فرض اینکه با ایمان از دنیا رفته باشه. پس اگر با ایمان از دنیا رفته باشه، این سرانجام اهل نجات و اهل بهشت خواهد شد. این هم قید خیلی حساس و تأمل برانگیزیه. بله. اون لحظه که داری از دنیا میری با ایمان از دنیا بری. همین، با ایمان از دنیا. ایمانشو شیطان به سرقت نبرده باشه. ان شاءالله تو بحث یه حیاتی باشه، تو بحث ماه مبارک رمضان، این بحث عدیلی عند الموت که هنگام احتضار شیطان میاد ایمان انسان رو به سرقت میبره، این ان شاءالله دربارش بحث مفصل خواهیم داشت. ان شاءالله. یه دعا هم داریم به نام عدیله. دعای عدیله. بعد من حالا اینجا از فرصت حسن استفاده رو بکنم. ما توی ماه مبارک رمضان مفصل راجع به معاد صحبت می‌کنیم. لحظه خروج روح از بدن و لحظات احتضار گرفته تا صحرای محشر و قیامت و بهشت و دوزخ و اینا. عذرخواهی می‌کنم. سوالاتون رو حتما هر چه زودتر به دست ما برسونید. 3720 که ما بتونیم سوالات رو دسته‌بندی بکنیم، اونجا از محضر استاد بپرسیم. بیشتر روزهای ماه مبارک رمضان در خدمت استاد هستیم با این موضوع. خب پاسختون تموم شد. من سوال بعدی هستم. عرضم حضور شما که گفتن که من زیاد ذکر میگم ولی برای نماز کاهلم، چیکار کنم؟ اصل کاری رو خب بهترین ذکر نمازه. آره. اقم الصلاة لذکری. قرآن فرماید که برای یک ذکر من نماز اقامه کن. خب شاید چون اون کی ذکر خیلی نیاز به دلاراز شدن و نمیدونم رفتن وضو گرفتن و اینا نباشه، ولی همینجوری خوابیده ذکر رو میگه، ولی نماز باید بلنشه بالاخره یه وضوئی بکنه. نه داشت باشن دوستان که هر مستحبی که جای واجب رو گرفت اون مستحب دیگه مستحب نیست و گاهی میشه گناه. چه جمله کلیدی، یه بار دیگه بفرمایید. عرض کردم مستحبی که جای واجب رو بگیره اون مستحب نیست و گاهی گناهه. عجب. بله، چون اون چی به فریضه به واجب لطمه میزنه اون در واقع کشف فکریه که انسان، و این اتفاق زیاد میفته ها. خیلی من دارم بر همین گفتم دوباره خیلی اتفاق میفته تو زندگیام جای مختلف. مثلا میگم الان موقع خوندن نماز واجبه، من با یه چیز دیگه اینا برم این کار این بنده خدا رو راه بندازم و اون انجام بشه، حالا فوقش قضای نمازمو میخونم. بله. کدومش باید نماز خون دیگه؟ بله. به نظرم چون اون کارو میشه بعدن انجام بده. اون حالا مستحبه، واجبه که تو باید حتی اگه واجبم باشه اون واجبه تازه باز مقید، واجب چیز نیست، موقوت نیست. نماز واجب موقوته.
آره ولی این اشتباهات خیلی میکنیم. نه مثلا فرض کن میره عمره، خب اون قدیم 20 میلیون خرج میکنه با خانمش میرن عمره، بعد واجبات مالش رو پرداخت نکرده، کفاراتش نداده. حتی این احرامی که آورده اون اهل خمس چیز درش هست و نمیتونه با این احرام مثلا محرم بشه، تو چیز میمونه، تو احرام میمونه. یا مثلا میبینید که عزاداری میکنه تا ساعت 2 بعد از بعد نمازش قضا میشه. این مستحب اومده جای واجب رو گرفت. از این موارد خیلی زیاد. این حکایت همون کسی که دخیل بسته بوده، بچه میخواسته ولی هنوز زن نگرفته بوده، تو اول ازدواج بکن، اینجوری میشه. اصل کاری رو ما خیلی وقت بله بفهم. بنابراین این که انسان بخواد مشغول ذکر باشه و به نماز توجه نکنه، توصیه ما به این برادر عزیز یا حالا شنونده یا بیننده عزیزمون که این سوالو پرسیدن، در درجه اول اینکه شما آیات و روایاتی که راجع به نماز هست و دم دستتون باشه، جمع کنید. این کتاب مثلا میزان الحکمه همه رو جمع کرده یک جا، با موبایلتون عکس بگیرید، هر جایی یکی دو تاشو بخونید، هر از گاهی نگاه کنید چی گفته. چی رو بخونن جو؟ نماز. آیات و روایات. درباره نماز. ویل للمصلین. بله. یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. خیلی ترس آوره این. اینا رو بخونه. روایات عجیب. مرحوم کسی که نماز رو ترک میکنه، تارک الصلات 18 تا بالا سرش میاد، 6 تا مال دنیا، 6 تا انقام مرگ، 6 تا بعد از مرگ. اینا دم دستش باشه بخونه تا انگیزه نماز قوی بشه که به هیچ قیمتی نماز رو ترک نکنه، حتی از اول وقت به تأخیر نندازه. و بعد هم در عمل برای خودش یک التزام سختی قرار بده که اگر نماز من به تأخیر افتاد حتما فرداش روزه میگیرم، یا حتما مثلا 5 جز قرآن میخونم. یا کسانی که خیلی عرض کنم که وابسته به پول هستن، بگی اگه من نمازم به تأخیر افتاد اول وقت حتما 1 میلیون به فقرا پول میدم. نفس دیگه اجازه نمیده که بخواد نماز رو تأخیر بندازه. خود شیطان بهش میگه آقا بلند شو نماز بخون، وقت داره اول وقت رد میشه. نفس بهش میگه برو نماز بخون، اول وقت نمازه، چرا؟ اگر این تنبیه و این عهد با خودش ببنده، بعدم باید تمرین کنه. و مهم نکته اوله که عظمت و اهمیت و ضرورت نماز